قضیه‌ای رو خدمتتون عرض بکنم. شاید خیلی از شما دوستان تو کلیپ ها و اینا شنیده باشید، اما به بنده اجازه بدید که شاید یه جمعی امشب اومدن که نشنیدن و او خیلی به دردشون بخوره. اونایی هم که شنیدن یه بار دیگه بشنون چیز بدی نیست. قضیه ایست که عرض میکنم، بحث من تمام. من این قضیه رو از یکی از علمای بزرگوار مشهد از زبان او دارم نقل میکنم که ایشون از زبان یه راننده کامیونی که اگه الان زنده باشه حدود شاید 90 سالش، یعنی سنش باید بالا باشه اگه زنده باشه، این راننده کامیون میگه من حدود 50 سال پیش بار زده بودم از مشهد به مقصد یکی از شهرهای دور. هوا بسیار خراب، سرد، طوفان، بوران، برف تو جاده. با این وضع من حدود 100 کیلومتر از مشهد دور شدم، تو جاده داشتم میرفتم. ماشین خوب کار نمیکرد، میفهمیدم موتور ماشین ریپ میزنه، خوب کار نمیکنه. یه جایی کنار زدم که به هر حال ببینم چی هستش. یه چند لحظه که ایستادم دیدم یه پتاپتی کرد، ماشین خاموش شد. اول خیلی نگران نشدم چون خودم از جهت فنی وارد بودم، پریدم پایین، کاپوتو زدم بالا، به هر جایی از موتور که گمانم این بود که خرابی مال اوه ور رفتم، دیدم درست نشد. دیدم چه بیچارگی پیش اومد تو این وضعیت. خدا می‌خواست یه چیزی بهش بده. هیچ کسی هم نبود کمک ازش بخوام. تردد ماشین دیگه تو جاده قطع شده بود، هوا انقدر خراب بود اصلا نمیشد دید. رفتم تو ماشین نشستم، تو اتاقه که ماشین نشستم. یکی 2 ساعت که نشستم یواش یواش به سمت غروب داشت میرفت. به خودم گفتم تا زنده‌ای پاشو کاری بکن، اگه به شب بخوری قطعا اینجا یخ زدی. باز رفتم پایین، به هر جایی از موتور که میتونستم ور رفتم، میومدم استارت میزدم، دیدم روشن نمیشه. اومدم تو اتاقه که ماشین نشستم که سرماش دست کمی از بیرون نداشت، فقط برف توش نمیومد. نشستم، یه مقدار که نشستم دیدم داره خوابم میبره. میدونستم خواب نیست، دست و پام کرخ شده بود، اصلا داشتم از حال میرفتم، سست شده بودم و میفهمیدم این مقدمه مرگه، چون اگه از حال میرفتم یخ میزدم. تو ذهنم صورت زن و بچه‌م میومد که دیگه نمیبینمشون، دیگه آخرین بار بوده که دیدمشون، دیگه نمیبینم. خجالت میکشیدم با خدا حرف بزنم چون نماز رو درست نمیخوندم. حالا گاهی موقع میخوندم، گاهی موقع نمیخوندم و یه معصیتی تو زندگی بود بهش عادت داشتم، به اون معصیت عادت داشتم، برای همینم خجالت میکشیدم با خدا حرف بزنم. یه مرتبه حرف یک واعظی که به گوشم خورده بود یادم افتاد که یه واعظی میگفت اگر یک جایی بیچاره شدید بگید یا صاحب الزمان ادرکنی یا صاحب الزمان اغثنی. برادر بزرگوار، خواهر بزرگوار، این 2 جمله تو ذهنتون باشه، یه جا به دردتون میخوره. یا صاحب الزمان ادرکنی یا صاحب الزمان اغثنی، به فریادم برس. گفتم مولا جان کار از دست من در رفته، خودت کمکم کن. میگه خدا رو شاهد میگیرم تو اون هوایی که دیگه گرگومی شده بود به سمت غروب داشت میرفت، تو برف دیدم یه نفر داره میاد، آچار تو دستشه. اول خیال کردم که او هم ماشینش خراب شده اومده مثلا کمک بخواد. اومد کنار ماشین من یه مقداری شیشه رو دادم پایین ببینم چی میگه. سلام کرد، سلام علیکم. گفتم سلام. گفت چیزی شده؟ مفصل براش گفتم که چی شده. گفت نگران نباش، من یه دستی به ماشینت میزنم، بهت گفتم استارت بزن. من یه چیزی رو عرض بکنم فراموش کردم. این آقا میگه همون موقعی که به امام زمان داشتم توسل میکردم تو دلم با خدا یه عهد بستم که خدایا به عزت و جلالت قسم، به عظمتت قسم که اگه از این مخمسه نجات پیدا بکنم نمازامو دیگه درست بخونم که نمیخوندم درست حسابی و اون معصیتی که تو زندگی عادت دارم بذارم کنار، عهد میبندم با تو. حضرت گفت من میرم. اون فرد که امام زمان هم بود گفت من که نمیشناختم، گفت میرم یه دستی به ماشینت میزنم. گفتم استارت بزن. بگید دیدم این رفت جلوی ماشین، هر چی دقت کردم به جایی از موتور ور نرفت، همون دستش خورده بود به ماشین. گفت بزن. استارت زدم، دیدم روشن شد. تو ذهنم اومد که چه فایده، هوایی به این خرابی و ماشین این به این خرابی، 2 قدم اون طرفتر باز 2 مرتبه ما رو میذاره.
او گفت خیالت راحت باشه تا خونه میرسونتت. بهش گفتم که چش بود، ماشین مشکلش چی بود؟ من خودم از جهت فنی واردم، نتونستم ماشین رو راه بندازم. انصافا تو تونستی. چیش بود؟ گفت هر چی بود تموم شد دیگه. گفتم خب بریم کمک بدیم ماشین شما رو راه بندازیم. گفت ممنونم، احتیاجی نیست به کمک شما. من پول تو جیبم زیاد بود. گفتم هر چقدر پولش میشه بهتون میدم، تو جان منو نجات دادی. گفت ممنونم، به پول شما احتیاج ندارم. گفتم آخه این که نمیشه، نه به کمک ما احتیاج داری نه به پول ما احتیاج داری، این که نامردی من اینجا رهات بکنم برم. حالا این حرفا رو که من میزدم، من تو اتاقه که ماشین نشسته بودم، او تو برف وایساده بود، نه عجله میکرد نه عصبانی میشد که چرا اون تو نشستی بی پایین، ابدا. بهش گفتم این که نامردی من اینجا ولت بکنم برم. یه لبخندی زد، گفت فرق مرد با نامرد چیه؟ فرق مرد با نامرد چیه؟ گفتم راننده‌ای که مرده اگر کسی بهش خدمتی بکنه تلافی میکنه، اما شوفری که نامرده اگر کسی بهش احسان بکنه اصلا انگار نه انگار میره. من نمیگم خیلی مردم ولی نامردم نیستم. او با همون لبخندش گفت اگر میخوای به ما کمک بکنی به همون عهدت عمل کن، به همون عهدت عمل کن. گفتم کدوم عهد؟ گفت همون عهدی که نمازاتو دیگه اول وقت بخونی، اون معصیتی که تو زندگی بهش عادت داری بذاری کنار. این راننده کامیون میگه من یه مرتبه گفتم خدای اون عهدو که من تو دلم بستم به کسی نگفتم. فهمیدم خدمت همونی هستم که استغاثه میکردم و ازش کمک میخوام، خدمت حضرت هستم. خواستم در رو باز کنم، خودمو به دست و پاش بندازم، حلالیت بطلبم که آقا من انقدر معرفت نداشتم که حتی بیام پایین، تو برف وایستادی و کار منو راه انداختی. در رو باز کردم، به ثانیه نکشید خودمو انداختم پایین، دیدم نیست. شروع کردم دور ماشین چرخیدن و دنبالش گشتن، دیدم نیست. این طرف اون طرف. سوار ماشینی شدم که او راه انداخته و تو جاده اومدم. ولی دیگه مگه اشک اجازه میداد من جاده رو ببینم؟ که یا صاحب الزمان مگه ما چی کار کردیم؟ کی هستیم که تو هی میاد دست رو سرمون میکشی، هی میای کمک بهمون میدی؟ من که جز این که دل شما رو خون کنم که کاری نکردم، که با گریه می اومدم و با اشک اومدم تو شهرمون. بار رو خالی کردم، رفتم خونه به زن و بچه همه رو جمع کردم. گفتم خانم بچه ها از این به بعد زندگی ما یه جور دیگه است. نمازا اول وقت، با آدمای لاابالی هم رفت آمد نمی کنیم. خانم شما هم حجاب تو قرص محکم نگه دار. خانم به من گفتش که بابا ما از خدامون اینجوری باشیم، تو تا حالا اینجوری نبودی که ما اینجوری نبودیم، ما از خدامون اینجوری باشیم. ایشون میگه دیگه از اون به بعد به برکت امام زمان و عهدی که با او بستم زندگیم جور دیگری شد. امشب با امام حسین عهد ببندیم که ما رفقای شماییم، جان مادرت کمکمون کن بتونیم جوری باشیم که امام زمان دلش خون نشه. جان مادرت کمکمون کن طوری باشیم که حضرت هر موقع نگاهمون بکنه لبخند به لبش بیاد.